سلام از لیزبون. در قسمت قبل کمی با تاریخ لیزبون آشنا شدیم و دو محله بایشا و آلفارما رو دیدیم. با من همراه باشید تا به دو محله دیگه بایرو آلتو و بلم بریم. توی شهر لیزبون داریم میچرخیم. داشتیم از کنار این ساختمون رد میشدیم، دیدیم یه در بزرگه و لاش یکم باز. از لای در نگاه کردیم دیدیم که ظاهرا توش کلیسای خیلی خوشگله. خیلی آروم رفتیم تو و دیدیم که آره یه دونه از اون آخوندهای اصلیشون بالا وایساده، مردم هم پشت صندلی وایسادن دارن دعا گوش میدن دیگه. هم خیلی ساکت و مرتبن. بعد نمیدونم حالا داستانش چیه، اون گوشه موشاها هم صدای ناقوس کلیسا اومد. اون گوشه موشاها هم یک صندلی مثل منبر گذاشته بودن. بعد مثلا یکی از این آخوندهاشون نشسته بود و یه نفری داشت باهاش صحبت می‌کرد، اونم داشت مسائل شرعیش می‌پرسید. اینا خیلی جالب بود. داخل کلیسا هم خیلی خوشگل بود، تمام نقاشی و خیلی باحال بود. ولی خب دیگه اصلا جو خیلی سنگین بود، اصلا نمی‌شد که مثلا بخوام با موبایلمو در بیارم فیلم بگیرم. ولی خب اینم تجربه جالبی بود. اینجا هم یک ظاهرا میدونگاهی اصلیه. توی شهر از این مجسمه‌ها زیاده. الان این مجسمه لوئیس دو کومسه، احتمالاً درنوردی بوده دیگه. اینا ماشاءالله همشون درنورد بودن. کم کم هوا داره تاریک میشه. اینم الهام جونستان نشون بده. اینم این تراموای لیزبونه که تو شهر زیاده و واقعا داره کاملا حمل نقل رو انجام میده. تو خطای متعددن حرکت میکنن. خیلی خوشگل و باحالن. محله بایرو آلتو غرب بایشا قرار گرفته. بایرو آلتو در قرن 16 میلادی ساخته شد تا خونه‌ای برای ملوانان پرتغالی در دوره طلایی قدرت‌نمایی پرتغال باشه و 5 قرن بعد هنوز شخصیت خودش رو حفظ کرده. آسانسور سانتا جوستا هم در سال 1902 ساخته شد تا پایین شهر رو به بایرو آلتو متصل کنه، چند سال بعد از برج ایفل. سوار اتوبوس شدیم، خط 727. خدا پدر مادر گوگل رو بیامرزه. امروز صبح اومدیم سمت منطقه بلم در شهر لیزبون. یه پل خیلی بزرگی که در شهر لیزبون هست رو ببینیم. این پل مشابه پل گلدن گیت توی سان فرانسیسکو هستش، ولی خب ابعادش کوچیک‌تره. این پل 2 کیلومتر طولش هستش. بریم پلو با هم دیگه میبینیم. همینجاست. بلم هم از زمین لرزه سال 1755 جون سالم به در برد. به همین دلیل ساختمان‌های دوران طلایی قبل از زلزله مثل بلم تاور هنوز پاورجا هستند. دیگه از ساختمان‌های خیلی مهم و از نمادهای شهر لیزبون برج بلم هستش، بلم تاور. اون زمان این برج از بندرگاه حفاظت میکرد. امروزه این برج سمبولی از سفرهای طولانی پرتغالی‌ها در 5 قرن گذشته است. این آخرین ساختمانی بود که ملوان‌ها در زمان خروج از بندرگاه و سفر به سوی ناشناخته‌ها می‌دیدند. همینطور اولین چیزی که در زمان بازگشت در حالی که طلا و ادویجات حمل می‌کردند. گفته که 2 ساعت. خب ما 2 ساعت پایین نمیستیم دیگه طبیعتاً.
اینجا یکی از مهمترین مانیومنت های شهر لیزبون رو داریم، مجسمه هنری د نویگیتور، اون نفری که اون جلو هستش و یک دونه کشتی هم تو دستش گرفته. این مانیمنت سال 1940 ساخته شده و تا سال 1960 و دیگه از 1960 دیگه اینجاست. خیلی بزرگه و یکی از مهمترین مانیمنت های شهر لیزبون هستش. این نماد که به شکل کشتی ساخته شده نشون میده که چطور کشف دنیا یک تلاش تیمی بود. نفر پیشرو با کشتی نمادین در دست خود هنری دریانورده و در ادامه شوالیه‌ای زانو زده و سربازانی که سرزمین‌های دور رو با شمشیر مسیح کردند. واسکو د گاما با قدی بلند افق خیره شده و دستش به سلاحشه. کسی که تونست آفریقا رو دور بزنه و به هند برسه. میوه خشک حرف نداره. بریم؟ ممکنه این سال پیش بیاد که این همه دوچرخه و این اسکوترهای برقی داستانش چیه و اینکه چطوری میشه ازش استفاده کرد. به این صورته که اینجا اون نرم افزارهای اسنپشون که الان اینجا هم اوبر کار میکنه، هم یه نرم افزاری به اسم بولت که اینجا کار میکنه و شاید حالا شرکت دیگه هم باشن که من نمیشناسم. با همون نرم افزارشون میتونی یک از دستگاه رو انتخاب کنی، رو لوکیشن هم هست، میزان شارژش هم مشخصه که چقدر شارژ داره و تا چند کیلومتر میتونه شما رو ببره و بعد اگر انتخابش کنی به صورت دقیقه‌ای پولشو میدی. دو تاشون رو چک کردن، تقریبا هر دقیقه 0.3 یورو یا 30 سنت هستش. حالا برای یه سری مسیرها خوبه، مخصوصا که یه سری جاها اینجا خیلی سربالایی اینا زیاده، میتونه یه وقتایی کمکمون کنه. در دوران قرون وسطا ایتالیا سردمدار تجارت با خاورمیانه بود. اما طی 10 سال بعد از سفر واسکو د گاما به دور آفریقا و هند، تجارت ایتالیا سقوط کرد. صومعه جرانوموس یکی از تأثیرگذارترین کلیساهای لیزبون است. شاه مانوئل که در دوران طلایی پرتغال حکومت میکرد، حدود سال 1500 میلادی این کلیسا و صومعه رو به عنوان تشکر از خدا به خاطر ثروتی که از تجارت به دست آورده بود ساخت. این کلیسا رو با پول مالیات بر ادویه‌هایی که از آسیا میومد ساخت و البته مقبره واسکو د گاما هم همینجاست. پشت سر من کلیسای مریم مقدسه که صف خیلی طولانی داره. ما می‌خواستیم اینجا رو بریم ولی خب خیلی صفش طولانیه و واقعا حوصله این که اینقدر صف رو تحمل کنیم نداریم. خیلی هم شلوغه اینجا و جالبه که الان دقیقاً شولدر سیزنه، اصلا های سیزن نیست که اینقدر شلوغه. من دارم فکر می‌کنم اگه که تابستون بیایم اینجا چه خبر. اصلا قاعدتاً خیلی شرایط سخت‌تر و وقتگیرتر هم خواهد بود. یکی از شیرینی‌های خیلی معروف پرتغال تارت تخم مرغیه و این مغازه‌ای که ما الان وایسادیم یکی از بهترین تارت‌های تخم مرغی کل پرتغال رو میده. به خاطر همین هم صف داره، دو صف داره برای کسی که میرن داخلی، یه صف هم داره برای کسی که میرن تیک اوی. خب این هم معروفترین شیرینی پرتغاله، 1.3 لاته 1.5 فکر کنم، قهوه 1.5 هم یک شیرینی دیگه نمیدونم میشه مقابل همون 1.5. اون ساندویچ پنیر عملا می‌خواستم فکر کنم 1.8. لیزبون در حالی که به گذشته خود افتخار میکنه، آینده رو در آغوش گرفته و به عنوان یکی از مهمترین استاپ‌ها در هر برنامه سفری به غرب اروپا حساب میاد. در کنار بخش زیادی از شهر که پر از ساختمان‌های قدیمی با اون نماهای کاشیکاری شده و پنجره‌های کوچولوی کنار هم و تراس‌های کوچیک‌ترش، یه بخشی از شهر هم پر از ساختمان‌های جدید و مرتفع و حالا چه هتل چه ساختمان‌های اداریه یا مسکونی. خب الان ما توی یکی از این بخش‌های شهر هستیم که بعد نیست اینجا رو ببینیم. امیدوارم از نگاه من به لیزبون لذت برده باشید.
از زمانی که یکی از قدرت‌های جهانی بود تا به امروز که دور از هیاهو روزگار می‌گذرونه. ممنونم که با من همراه بودید. من حامد حسنی هستم و در ویدیوهای بعدی منتظر شما خواهم بود.